به کانال من خوش اومدی. اینجا جاییه برای شنیدن کتاب‌هایی که میتونن یه جرقه باشن توی ذهنت یا حتی یه نور آروم توی دلت. اگر وقت خوندن نداری ولی دلت میخواد یاد بگیری، رشد کنی یا گاهی فقط با صدای یه جمله آروم بشی، اینجا میتونه برات یه پناه کوچیک باشه. با من همراه شو تا با هم کتاب‌هایی رو ورق بزنیم که فقط روی کاغذ نمیمونن و توی زندگیمون هم میتونن جریان پیدا کنن. اما قبل از اون بهم قول بده که اگه خوشت اومد لایک کنی و نظر قشنگت رو برام کامنت بذاری. مرسی. به نام خالق هستی، هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل 23. شمس و قمرم آمد، سمع و بصرم آمد، وان کان و زرم آمد، مستی سرم آمد. چیز دگر ار خواهی چیز دگرم آمد. آن کس که همی جستم دی من به چراغ او را. امروز چو تنگ گل بر ره گذرم آمد. مولانا. مجمع البحرین، این به جایی که دو دریا یکی می شود گفته می شود. جلوی بنایی کوچک بودیم که شیشه های فیروزه‌ای آن را پوشانده بود و یک دکه تلفن را به یادت می آورد. هم دنیز و هم یوما به دقت آن را بررسی می کردند. با گفتن به اینجا نقطه یکی شدن دو دریا می گویند شروع به صحبت کردم. اینجا اولین جایی است که شمس و مولانا با هم ملاقات کردند. جایی به هم رسیدن دو دریا. وقتی دو دریا به هم برسند چه می شود؟ تبدیل به اقیانوس می شود. بی نهایت می شود. آن لحظه حس کردم مو بر تن هر دوی آنها راست شد. هر بار که مجمع البحرین به یاد خود من هم بیفتد دلم می لرزد. شمس به محض دیدن مولانا متوجه می شود که مولانا کسی است که در جستجویش بود، اما برای اینکه ببیند آیا قلب مولانا آمادگی عشق الهی را دارد یا نه، خواست او را امتحان کند. روایت شده که در این ملاقات مولانا به همراه شاگردانش بوده است و شمس از بین جمعیت مولانا را صدا می کند و می گوید ای استاد، سوالی از تو دارم. مولانا صدا را می شنود اما متوجه نمی شود که خطاب به اوست. برای همین شمس دوباره با صدایی بلندتر می گوید ای استاد، سوالی از تو دارم، آیا پاسخ می دهی؟ مولانا برمی گردد و به غریبه‌ای در جامعه سیاه به دقت نگاه می کند و متوجه ابهت اعتماد به نفس و خودباوری او می شود. بعد می گوید بفرما، سوالت هرچه هست بپرس. جمعیت در کنجکاوی است، زیرا کاری که آن غریبه می کرد در قالب ادب نمی گنجید. روال به این صورت بود که اگر کسی سوالی از مولانا داشت باید به یکی از جلسات او می رفت و مستقیم از او می پرسید، نه داخل کوچه. شمس اصلاً توجهی به نگاه اطرافیان نکرد و سوالش را پرسید. هدف از تمام این چیزهایی که می خوانید و علمی که آموزش می دهید چیست؟ مولانا یک بار دیگر به غریبه نگاه می کند و می گوید تمامیت علم دوری از مواردی است که دین منع کرده است و انجام دادن مواردی که به آنها توصیه شده است. شمس می گوید نه، هیچ کس چیزی که شنید را باور نمی کرد. صدای آن نه در کوچه های قونیه می پیچید، چون کسی در حدی نیست که به مولانا نه بگوید. مولانا با حفظ متانت خود می گوید خب پس چیست؟ تو بگو. هدف علم رسیدن به خالق است، عشق الهی است. علمی که به عشق نرسد علم نیست
اگر علمی تو را به این عشق نبرد، جهل بهتر از آن است. مولانا از اینکه فرد مقابلش درک عمیقی دارد مطمئن است. او را به کتابخانه خودش دعوت می کند تا صحبت کند. کتابخانه مولانا سحرآمیز است. البته اینکه تمام آن کتاب‌ها را خوانده است باعث شگفتی همه می شود، اما انگار شمس اصلاً متأثر نشده بود. شمس میگوید همه میگویند که تو عالمی بزرگ هستی، من هم میخواهم دانسته های تو را بدانم. به من 5 کتابی که خیلی دوست داری و مدام مطالعهشان میکنی را نشان میدهی. مولانا کاری را که شمس گفته بود انجام میدهد و 5 کتاب را از قفسه برمیدارد. شمس کتاب‌ها را می‌گیرد و بررسی می‌کند. بعد با دستش تمام آن کتاب‌ها را به حوض کوچک جلوی کتابخانه می‌اندازد. مولانا دستپاچه می‌شود و جستجو می‌زند تا مانع خیس شدن کتاب‌ها شود، اما کار از کار گذشته است و جوهرشان در آب حل می‌شود. پس از آن شمس گفت چیزهایی که به دنبالشان هستی در آن کتاب‌ها نیست. چیزی که دنبالش هستی با خواندن به دست نمی آید. نهایتاً نمی توانی با قلبت به آنها برسی. کل کتاب‌ها و محاسبه های دنیوی بازی بیش نیست. بازی های ذهن آدمی است. تمام این کلمات، جملات و این صحبت ها نمی توانند جای عشق را بگیرد. شاید با کتاب خواندن آموزش ببینی، اما با عشق آن را درک نخواهی کرد. مولانا در مقابل این حرفها خشکش میزند، فقط سکوت میکند و گوش میکند. شمس میگوید قلم را بشکن. سفرمان از این پس سفر عشق الهی است. عشق را قلم ها نمی نویسند که تو در کتاب ها پیدایشان کنی. دیگر این کتاب ها را رها کن. تو خود را به دریای عشق بزن. از این پس هرچه تا پیش از این میدانستی مانعی برای جلوتر رفتن توست. به جان بخر که آنها را رها کنی و از آنها دست بشویی. نهایتاً مولانا حس می کند که به علمی که سالهای سال نسبت به آن آتش داشته رسیده است. استاد، رفیق و همدل او بالاخره آمده بود. دنیز پرسید یعنی چه؟ از این پس هرچه تا پیش از این میدانستی مانعی برای جلوتر رفتن توست؟ در واقع سوال دشواری بود. فکر کردم میتوانم با استعاره قایق توضیح بدهم. این شباهت درک موضوع را راحت می کرد. گفتم تصور کن که در یک قایق در دریاچه به دنیا آمدی و سفر زندگیت را با پارو زدن پیش میبری. بعد متوجه میشوی که به ساحلی رسیده ای. میخواهی به راحت ادامه بدهی، اما نمیتوانی قایقت را رها کنی، چون تو در آن قایق به دنیا آمدی. زمان زیادی در آن سپری کردی و نمیدانی که آیا راه دیگری برای ادامه دادن وجود دارد یا نه. برای همین چیزی که به آن آشنایی داری را هم میخواهی پیش خود ببری. میخواهی قایق را هم با خودت به ساحل ببری، اما با قایق نمیتوانی پیش بروی. نمیتوانی در ساحل با قایق جلو بروی یا با قایق کنار ساحل ماندن را ترجیح میدهی یا قایق را ترک میکنی و شروع به قدم برداشتن میکنی. مولانا هم در واقع یک گزینش پیش رو داشت. می توانست با آموخته هایش در راه علم پیش برود، اما برای جلو رفتن در سفر عشق باید قالب راه رفتن دیگری انتخاب می کرد. و آن را فقط شمس می توانست به او یادآوری کند. مولانا راضی نشد تا پشت در علم بماند. برگزید که در سفر عشق پیش برود. راضی شد که تمام آموخته هایش را
کنار بگذارد، مورد انتقاد قرار گرفتن و تهمت بیدینی را به جان خرید، اما از سفر عشق الهی دست نکشید، چون می‌دانست که عشق قلب آدمی را شعله‌ور می‌کند و این سوختن به بلوغ انسان می‌انجامد. برای همین مولانا در زمانی که سفر عشق را می‌پیمود گفت: خام بدم، پخته شدم، سوختم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.